یه راه برای جا زدن بولبرینگ استفاده از کورهای القایی هستش. بولبرینگ رو داریم میبینیم، داریم گرمش میکنیم، صفمون خنک هستش، اما دمای بولبرینگ داره میره بالا. 110 درجه افزایش دما. بعد از اون میتونیم به راحتی بولبرینگ رو سر جای خودش نصب کنیم بدون اینکه شعله استفاده بکنیم، بدون اینکه حرارتی بدیم. صفحه کاملا سرد. خب الان همکارم نصب میکنه، نگاه کنیم. به راحتی بولبرینگ نصب میشه.